چند تا سوال دارم ازت. خانمت توی اتاق خواب با گوشی بازی میکنه یا با تو بازی گوشی میکنه؟ در طول روز چقدر باهات حرف میزنه؟ اگر خرید جدیدی داشته باشه نشونت میده؟ اگر از آرایشگاه برگشته باشی ذوق زده میپره توی بغلت؟ واسه صبر میکنه تا غذاشو با تو بخوره؟ داری به جواباش فکر میکنی؟ به نظرت نکته‌های دم دستی گفتم یا به نظرتون این سوالا بیخوده؟ نمیدونم باور میکنی یا نه، اما همین جزئیات، همین رفتارهای ریز و ریز هستش که عشق رو بین شما زنده نگه میداره. اصلا خانمتون شاید خیلی بیشتر از اینایی که من گفتم هم براتون مایه میذاره، اما شما همه رو عادی میبینید و تا حالا حتی بهش فکر هم نکردی که اگر همسر من این جزئیات از من بگیره حال رابطمون چه شکلی میشه. و متاسفانه دقیقاً وقتی که این جزئیات هضم میشن اهمیتشون هویدا میشه. حالا امروز تو این ویدیو کلی از این رفتارها و نشونه‌هایی رو آوردم که گواه اینه که اون میخوادت، خیلی هم میخوادت که اینجوری داره رفتار میکنه، خیلی زندگیشو دوست داره که این حرکات و این رفتارها رو با تو داره. پس با من همراه باش و این نشانه‌های طلایی رو از دست نده. و اگر خانمت این ویژگی‌ها رو نداره حتما براش ویدیو رو شیر کن. شاید نیاز به یادآوری داره، شاید نیاز به یاد گرفتن داره، شاید نیازه که یه نفر بهش بگه که یه خانم عاشق اینجوری هم میتونه عشقشو نشون بده. و اینکه اگر از ویدیو خوشت اومد حتما نظرتو برام کامنت کن. نکته مهم اول، این خانم منم نداره. معنی ما رو به خوبی درک کرده، معنی خانواده رو به خوبی هضم کرده. توی پستی و بلندی های زندگی و مشکلاتش خودشو کنار نمیکشه و احساس مسئولیت میکنه. خودشو با شوهرش شریک میدونه. هر چالشی که پیش بیاد اولین جمله‌ای که به شوهرش میگه اینه که با هم حلش میکنیم، نه اینکه بخواد غر بزنه و استرس ماجرا رو بیشتر و بیشتر بکنه. پس دوش به دوش با همسرش همراه هست. مورد دوم، زن عاشقی که قدرت مردش رو بولد میکنه، بهش احترام میذاره و خیلی مراقبه که قدرت مردانگیش زیر سوال نره. و در واقع همیشه جوری رفتار میکنه و شرایط رو مدیریت میکنه که رهبری کردن شوهرش توی خونه برپا باشه، طوری که خدشه‌ای بهش وارد نشه. ببینید عزیزانم، خیلی دقت کنید به توضیحات. میخوام این مسئله رو با تایید مرد سالاری بخواین اشتباه بگیرید. بحث مرد سالاری نیستش. در کل مردا از بچگی با حس رهبری بزرگ میشن. شما یه دختر داشته باشی، یه پسر، وقتی از خونه میخوای بری بیرون، ناخودآگاه برمیگردی به پسرت میگی که من خونه نیستم، هواداری مامان با شماست، حتی اگر اون پسر بچه کوچیکی باشه. و این یه عادت شده دیگه. پسر بچه‌ها از همون بچگی همچین جملاتی رو از سمت والدینشون میشنون و در واقع سمت رهبری رو تجربه میکنن. حالا زنی که داناست و مراقب حال خوب همسرش، قطعا مراقب حفظ سمت رهبری همسرش هستش. پس وقتی که میخواد جایی بره از همسرش اجازه میگیره. توی امور خونه سر خود کاری انجام نمیده، مشورت میکنه باهاش. همسرش از سر کار میاد خونه، حتما از جاش بلند میشه و با بوسه‌ای دم در ازش استقبال میکنه. تا جایی که مشکلی نباشه برای خوردن غذا منتظر همسرش میمونه. اگر توی مهمانی هستن حواسش به غذا خوردن، به جایی نشستن و به آرامش و راحتی همسرش هستش، مخصوصا اگه خونه پدر مادر خودش باشه. مورد بعدی این که این خانم خیلی محرم اسرار بین خودش و همسرش رو جایی جار نمیزنه. اگر دلخوری پیش میاد، اگر بیپولی هست، اگر چالشی هست، مشکلی هست، اینا رو پیش خانواده یا دوستانش نمیگه. یه زن عاشق، یه زن دانا برای مشکلاتی که بین خودش و همسرش هست دنبال چاره میشه، ولی در جای درستش، نه اینکه بخواد پیش خانواده ارزش همسرش رو کم بکنه. اتفاقا زنی که داناست، خیلی با سیاست و زیرکانه، جوری پیش خانواده و فامیل از شوهرش صحبت میکنه و جوری به شوهرش احترام میذاره که سیگنال احترام گذاشتن رو به خانواده هم بده و خانواده به تبعیت از خود زن مثل یک سلطان و ابرمرد با دامادشون رفتار بکنن. مورد چهارم، این زنهای فوق‌العاده قدردانی هستن. از کوچکترین خریدها و کادوها و کارهای همسرشون با ذوق تشکر میکنن و اون کار رو بولد میکنن. واقعا تشکر زن و قدردان بودنش خستگی رو از تن مرد در میاره و حس با ارزشی رو بهش القا میکنه. مورد پنجم، این زنها خیلی رابطه ساز هستن. همیشه سعی میکنن کم و کسری‌ها رو جبران بکنن، تعمیر بکنن. پس خیلی زیرکانه و با دقت به رفتارهای همسرشون دقت میکنن که اگر نارضایتی در مردشون احساس کردن یا انتقادی از همسرشون شنیدن، در پی آموزش و رفع چنین چالشی باشن. پس این خانم‌ها حتما کانال ما رو سابسکرایب میکنن تا هر روز بیشتر و بیشتر یاد بگیرن. اگر هنوز سابسکرایب نکردی الان دیگه وقتشه.
مورد ششم، زنی که عاشق شوهرش هست حتی به شوخی‌های بیمزه شوهرش هم میخنده و حتی اگه مردش جزو اون دست مردهایی باشه که اهل شوخی هم نیست، خودش با هر ترفندی شده بساط خنده رو توی خونه راه میندازه. چون این زنها مهارت رابطه رو بلدن و میدونن که مردها عاشق زنهای خنده‌رو، شاد و مهربونن. مورد بعدی این که زنی که وقت گذرانی با شوهرش رو با ارزش‌تر از وقت گذرانی توی فضای مجازی و چت توی گروه‌های مختلف میدونه. اگر کار آنلاین داشته باشه قطعا جوری برنامه‌ریزی میکنه که اون تایمی که تایم استراحت شوهرش هست و در واقع آقا خونه است دست به گوشی نباشه. مورد بعدی، زنی که تا جای ممکن خودشو با تصمیمات ناگهانی و با ریسک‌های مردش وفق میده. اکثر مردها اهل ریسکن، اهل امتحان کردن توی کسب و کار و توی خرید و فروشن، ولی زنها بالعکس به واسطه روحیه حساس‌تر و محافظه‌کارشون معمولاً با این ریسک‌ها مخالفت میکنن. ولی زنهای دانا، زنهای عاشق به احترام همسرشون تا جای ممکن خطرها رو گوشزد میکنن، اما باز هم خودشون پای ثابت ریسک‌های شوهرشون هستن و حمایتشون میکنن. مورد بعدی، زنی که بهترین عطرها، بهترین پوشش‌ها و آرایش‌ها رو برای لذت بردن همسرش استفاده میکنه و قطعاً نظراتش رو هم همیشه جویا میشه. مورد بعدی این که زنی که چسبنده نیست، کنترلگر نیست، شوهرش رو حبس نمی‌کنه، با این مسئله که گاهی نیازه که اون مرد با خانواده خودش تنهایی وقت بگذرونه، مخالفتی مشکلی نداره. بعضیا شاید الان گارد بگیرن که نه، وقتی که زوج هستی، وقتی که 2 نفره شدی، چه معنی داره که تنهایی جایی بری؟ چه معنایی داره که تنها بره خونه خانواده‌اش یا با دوستانش باشه؟ به نظر من حتی مردی که رفقایی داره و با اون رفقا میتونه دور همی سالم و مفیدی رو بگذرونه، خیلی بهتره که زن این همکاری رو داشته باشه و حداقل سالی چند بار خودش با میل و آگاهی شوهرش رو تشویق به دور همی بکنه. هر چیزی به جای خودش، خانواده به جای خودش، دوستان به جای خودش، رابطه زوجی به جای خودش، اگر همه چی در کنار هم متعادل پیش بره، همه نیازهای عاطفی به نفع احسن و به ترتیب برآورده میشن. مورد بعدی، زن دانا و عاشقی که قدرت پذیرش بالایی داره. اگر شوهرش ضعفی داره، اگر برای اون ضعف تلاش کرده و نتونسته برطرفش بکنه، این ضعف رو میپذیره و حواسش هست که با مقایسه کردن شوهرش با دیگران کوچیکش نکنه و غیرت مردش رو زیر سوال نبره. مورد بعدی، زن دانا و عاشقی که یک همراه پایه، ایدئال و رفیق بازوق توی اتاق خوابه. همیشه کیفیت همبستریشون رو رصد میکنه، همیشه دنبال آگاهی و آموزشه تا بهترین حس و حال رو برای خودش و شوهرش رقم بزنه و اشتباهاتی که توی این ویدیو اینجا براتون توضیح دادم رو به هیچ وجه این زن دانا انجام نمیده. کلیک کنید این ویدیوی مهم رو ببینید، برای همسرتون هم حتما شیرش بکنید که نکاتش واقعا زندگی سازه. اگر کانال رو ساب ندارید سابش بکنید، زنگوله رو هم فعال بکنید تا به محض آپلود ویدیو نوتیفیکیشن براتون بیاد و اولین نفری باشین که از انتشار ویدیو با خبر میشین. پس امیدوارم که حتما توی ویدیو بعدی هم ببینمتون. دوستتون دارم. خدا یار و پشت و پناهتون.